یا خدا یا خدا. یا خدا نگو، خدا در اسمای حسنا نیست. یا الله بگو. الله وسیله بگیری اسمای حسنا را. امام ابو حنیفه رحمه الله هم در دور مختار نقل میکنه که لا یسأل الا بها، سوال کردن نمیشه مگر فقط و فقط به اسمای حسنا، با دیگه چی سوال کرده نمیشه. اما امروز متبعینش جیغ میزنه، مناظره وقتی مردم میکنه که نه، بغیر از اسمای الله توسط بگوی نامای دیگه کسان وسیله باید بگیریم. پیران پیر صاحب، سخی صاحب، یا با امثال از یارم وسیله بگیریم. خیر تو در حقیقت مقلد امام ابو حنیفه رحمه الله هم نیستی. او خب برای دیگه سوال نشوه. فتاوای شامی رسایی کنی کی گپ براتان آورده. و ممن خلقنا امة یهدون بالحق و به یعدلون، از بعضی آن کسانی که ما پیدا کردیم الله متعال میگه امتون یک جماعت است یهدون بالحق که هدایت میکنه مردم به حق. فادعوه بیا. در اسمای حسنا خدا نام، کلمه خدا نام، در اسمای حسنا الله. از او خاطر کلمه خدا را زبان بندازه به طریق ترجمه برای فهم مردم. در بعضی اوقات اگر ترجمه تعبیر میکنی درست، اما طلب کردن توسط یا خدا یا خدا یا خدا نگو. خدا در اسمای حسنا نیست. یا الله بگو. الله کلمه قرآنی است، 5 نام داره. هر نامش که میگی 10 نیکی برای در هر حرفش نوشته میشه، 50 نیکی میشه. 50 نیکی میشه. یکی تعبیر است، تعبیر درست است، اما بهتر است که ما در اولاد خود کلمه خدا را دیگه وسو بندازی. ایره خب بگذار یک تعداد مردم نعوذ بالله باز حتی علما در ترجمه کتابه و دیا یزدان نوشته میکنه. و بدبخت تو همی قدر نمیفهمی که یزدان اونمو خدای مجوسی هسته که او را خدای خیر میگه و قائل به دو بودن خداستن که خالق شر به نام چی؟ اهرمرد یاد میکنه. یزدان نه، اهرمن یاد میکنه. او و قائل به دو خداست نعوذ بالله. بازم چی میگه؟ عزت متعال، یزدان متعال. نکوی کلمات مجوس استعمال کرده رویستی، کلمه الله را استعمال کن، رسول الله را استعمال کن. چرا؟ حالی که به مردم والله مردم های نو پیدا شده حتی خدا گفتن هم حالی. ما غمی تو را میخورم و بدبخت که سالا خدا چیخ زدی. الله برات گفته به اسمای حسنا طلب کو، دعا طلب کو، او تو به اسمای حسنا طلب نمیکنی، خدا در بدر کردی. غمی تو را میخوریم. ما پیدا نشدیم که شما را در جنجال بندازیم، ما پیدا شدیم که شما یک کمی رایتان طرف جنت برابر شود. غمی شما را خورده رویستیم، اما این مردم دشمنی ماست، نمیخواه.